شل میخیزد. مقصد این موضوع صحبت کردن من برادران عزیز، امروز والله اعلم ساعتای 5:30 تا 6 بود من در خانه در اومدم، یکی از خواهرهای اسلامی من زنگ زد تقریبا تگ 20 دقیقه با من با گریه صحبت کرد. گو که حضرت اول گو میبخشه که من با شما را زنگ زدم ناراحت کردم. شوهر من گو قوم مسجد شما و تراویح می آید، اما یک فعلی بد داره که ناسکش خدا بگیره این ناسکشی را. گو می آید در کیف ناسش بنا حقارت میکنه. روزی نیست که من گریه نکنه، روزی نیست که با من جنجال نکنه، من لد نکنه. ازت خواهش میکنم که همونا را بفهمونه که ما را آوردن در جده خانه محکمه، خودمون تلخکف هستیم. او به اشاره جامعه محکم شو کرده زندان برین به خاطر تو آمده است. او به طرح غلام نیست، او را نخریدهش. او حقوق آزاد داره، او بنده خدا های. از خدا بترسی در حق زنها جبر نکنه برادرای عزیز. و از پدرها هم شخصیت های کلانتر اکه هایی که دادرات و کلنات همجا خوب اشیار باشه، خبرگیری کنه، گاهگاه بپرسه کلنا را جبرشو نکنن دادراتون. یک بار خواهر اختفی کرد که اگر خواهر تا یک انسان هم خیل کنه چند قضا زورت میاد، چند قضا سختت میرسه. دختر اختفی کرد که کما تدین و تدان، جناب پیغمبر گفتن چی رنگ قرض دادی هم خیلی قرض میگیری. هر چیزی در حق دختری مردم کردی هم را در خودت میبینی. روز میشه که دختر تا چنین ظلم میکنن، روز میشه که دختر تا چنین جبر میکنن. به این خاطر برادرای عزیز بزرگوار، زن وای رفیق حیاتی تو های، وای مادر فرزندای تو های، وای آباد کننده ای خانه تو های. خانه میره طعام و تیار های، لباسات میشوه، جاگت گرم میکنه همه وقت کنار تو های. پدر و مادر همه شپر تاخته است، تو را اختیار کرده است. بوده بالای خدر مهربانیش نخوی خدر ظلم در بالاش کنی. ای خدا بترس، ای خدا ترسیدن در کار. خیلی بدبختیه که ناجوان، این مردی نیست، این ناجوان مردیه، این نامردیه که زنی خودش انسانی خدر جبر کنه که ای من کیف ناس دارم، بون برای کیف ناس ده. جای خنده نیست برادر، جای گریه های. او غلامی تو نیست. خواهر تا خیل کنه میخندی، دختر تا خیل کنه هر روز گریه کرده بیا شوهرم لطو مینه میخندی. البته را زنها بعضی کمبودی دارن برادر عزیز. جناب پیغمبر گفتن که زنها ناقص العقل میشوند، عقل کم دارند، البته را شهوتشون زیاد است. و باید انسان با مصلحت به خوبی میشود اگر کمبودی زن باشه. نه که باور دارم اکثر همین زنهای خودمون بیچاره‌ها کو دیگه زبان گویا ندارن، دهن شهوی کرده است، یک چیز پرسیده است نه پرسیده است که نه پدرش میمونه نه مادرش یکانچوش آباد نمیونه، همش مینوازن، دشنامش میکنه، حقارتش میکنه. به همین خاطر برادرای عزیز بزرگوار، از شما خواهش دارم که نسبت به همسرهاتون خوش معامله باشه، دوستشون بداره. بهترین هدیه خداوند اون در حق شما. برای شما فرزند یه بار فکر کنه بی نسل از دنیا برای چی؟ همون زنه که به طرف فرزند، همین قدر مردم اینجا جمعیه زنها به دنیا آمد. زن مادره، زن شخصیت یک جناب پیغمبر گفتن جنت در زیر قدم شد. انسان اندک نیست. یک شب آن رنج که مادر کشید، بر دو جهانش نتوان برکشید. برای بطر فرزند تولد کردن او به مرگ دست به گریبان می شود. همین خطر میمونه که جان از بدنش بیرون شود. همین خطر رنج و مشکلی و مشقت حیات بگردن میگه برای چی؟ برای تی بوگنی که ای بازار میره سر بدن بو میکنن. بعضی جوانها با چنان غشتی هستن که حتی آوازی کردن زورشون میآید. همراه تو بر این جوان بوگنیک زندگی داره و تقدیرش در تن داده است بیچاره. و این خاطر برادرای عزیز بزرگوار خواهش میکنم که همسرهاتون دوست بداره. این مردی و جوان مردی نیست که او را حقارت کردن و گپ سخت بد گفتن.